سلام دوستان، در این ویدیو میخوام داستان به قدرت رسیدن دکتر مصدق رو براتون تعریف کنم و بگم اصلا چی شد دکتر مصدق برخلاف میل دولت‌های خارجی تونست قدرت رو در ایران به دست بیاره. ما تو ویدیوی قبل درباره علت نارضایتی ایرانی‌ها از شرکت نفت ایران و انگلیس و قرارداد نفتی آمریکا و عربستان که مهمترین علت ملی شدن صنعت نفت در ایران بود صحبت کردیم و رسیدیم سر نخست وزیری مصدق و حالا بریم ادامه داستان. در 8 فروردین 1330 مجلس برای قبول و یا رد نخست وزیر سید ضیا تشکیل جلسه میده. سید ضیا یک سیاستمدار به شدت وابسته به انگلیس بوده و همه داستان کودتای اون به همراه رضا شاه رو شنیدیم. سید ضیا بعد از سقوط رضا شاه به ایران میاد و حزبی برای خودش تشکیل میده. در روز رأیگیری اولین سخنران آقای جمال امامی بود که در سخنرانیش به مصدق پیشنهاد میکنه که به جای ایراد گرفتن از دیگران چرا خودت نخست وزیر نمیشی و مسئولیت کار رو قبول نمیکنی. و مصدق برخلاف همیشه که نخست وزیری رو رد میکرد این دفعه قبول میکنه که نخست وزیر بشه و در همون مجلس به جای رأیگیری برای نخست وزیری سید ضیا مصدق با 72 رأی موافق در مقابل 12 رأی مخالف به عنوان نخست وزیر معرفی میشه و در 16 اردیبهشت 1330 اعضای کابینه‌اش رو به مجلس معرفی میکنه و کار خودش رو رسما آغاز میکنه. انگلیسی‌ها که از روند سیاسی که در ایران در جریان بود راضی نبودن، ایران رو تهدید به حمله نظامی میکنن، ولی آمریکایی‌ها با این حرکت انگلیسی‌ها مخالفت میکنن و آمریکا به انگلیس میگه که اگه تو به ایران حمله نظامی کنی ایران مجبور میشه از شوروی کمک بگیره و ایران به دامان کمونیسم میفته و به چین دوم تبدیل میشه. در اون زمان در آمریکا ترومن رئیس جمهور بود و با سیاست‌های انگلیس به شدت مخالف بود و حتی دولت ترومن بیانیه‌ای صادر میکنه و حق ایران برای گرفتن سهم بیشتر از نفت رو به رسمیت میشناسه. دولت ترومن به انگلیس پیشنهاد میده که از طریق مذاکره مشکلش رو با ایران رفع کنه و در کتاب نویسنده جوری وانمود کرده که این آمریکا از ابتدا از سر خیرخواهی و بعداً هم برای مبارزه با کمونیسم جلوی حمله نظامی انگلیس به ایران رو گرفته، ولی این درست نیست و تمام حقیقت نیست. آمریکایی‌ها از ابتدا می‌خواستن در کشورهایی که زیر سلطه انگلیس بوده نفوذ پیدا کنند و سهمی از نفت ایران هم برای خودشون داشته باشن. اولین پیشنهادی که به مصدق برای رفع مشکل نفتی شد در 20 خرداد 1330 بود که بازیون جکسون معاون شرکت نفت انگلیس و ایران به ایران میاد و این پیشنهاد به پیشنهاد جکسون معروف میشه. در پیشنهاد جکسون انگلیسی‌ها قبول کردن مبلغ 10 میلیون پوند و بابت تمام طلب‌های گذشته به ایران پرداخت کنند و برای اینکه قانون ملی شدن نفت رو تو ایران در نظر بگیرن شرکت نفت انگلیس تمام دارایی‌هاش رو به شرکت ملی نفت ایران واگذار میکرد، اما شرکت ملی نفت ایران حق استفاده از این دارایی‌ها رو به شرکت نفت انگلیس میداد و ملاک محاسبه سهم ایران از فروش نفت هم همون قرارداد 1933 بود. مصدق این پیشنهاد رو رد میکنه و در 30 خرداد مهدی بازرگان رو به عنوان مدیر عامل شرکت نفت ایران انتخاب میکنه. در اون زمان ایران رتبه 4 فروش نفت رو در جهان داشت، ولی هیچ نفتکشی برای انتقال نفت و فروش نفت خودش نداشت. انگلیسی‌ها فکر می‌کردن که ایران بعد از مدتی کوتاه میاد و تحت فشارهای اقتصادی باعث میشه که به قرارداد گذشته برگردن، ولی ایرانی‌ها کوتاه نیامدن و مقاومت کردند و آمریکا انگلیس رو تحت فشار قرار داد که ملی شدن نفت ایران رو به رسمیت بشناسه و مجلس عوام انگلیس تحت همین فشارها ملی شدن نفت در ایران رو به رسمیت میشناسه. در 12 مرداد 1330 استوکس مهردار سلطنتی برای مذاکره به ایران میاد و در پیشنهاد استوکس شرکت نفت انگلیس تمام تجهیزات خودش رو در جنوب به شرکت ملی نفت ایران واگذار میکنه و در مقابل از ایران غرامت دریافت میکرد. علاوه بر این ایران باید نفتش رو با تخفیف 50% فقط به انگلیس میفروخت. این پیشنهاد هم از طرف مصدق رد میشه
و دعوای انگلیس و ایران به سازمان ملل کشیده میشه. در 14 مهر ماه مصدق برای شرکت در جلسه شورای امنیت به آمریکا سفر میکنه و در بین راه هم توقفی در مصر داشته که با استقبال بی‌نظیر مردم مصر روبرو میشه. در اون زمان مصری‌ها میخواستن کانال سوئز رو ملی کنن و از چنگ انگلیس در بیارن. به خاطر همین مصدق براشون نماد مبارزه با انگلیس بوده. خیلی از مردم کشورهای مختلف جهان به دلیل فعالیت‌های استعماری انگلیس از این کشور متنفر بودند و همین تنفر از انگلیس باعث شده بود که مصدق به محبوبیت جهانی برسه. مصدق بعد از مصر به آمریکا سفر کرد و در جلسه شورای امنیت از حق ایران برای بهره برداری از منابع طبیعیش دفاع میکنه. مصدق استدلال میکنه که سازمان ملل برای رسیدگی دعوای بین کشورهاست، اما موضوع نفت ایران بین ایران و یه شرکت انگلیسیه و اصلا سازمان ملل صلاحیت رسیدگی به این موضوع نداره. سازمان ملل به نفع ایران رأی میده و هیچ قطعنامه‌ای ضد ایران رو تصویب نمیکنه. در 2 روز اول شورای امنیت من احساس میکردم که نمایندگان شورای امنیت با نظریات دولت ایران موافق نیستند. در روز دوم من به نمایندگان وعده دادم که در روز سوم مدارکی اظهار میکنم و دلایلی میگویم که حقانیت ایران را ثابت کنم. در آن روز یعنی در جلسه سوم من گفتم که تمام حرفهای شرکت سابق و دولت انگلیس که حمایت از شرکت سابق می کند مبتنی بر قرارداد 1933 است که این قرارداد مدرک قانونی ندارد، زیرا بر طبق اصول حقوقی هر قراردادی که باید منعقد شود طرف قرارداد باید اهلیت داشته باشد، امضا کننده قرارداد را از روی کور و اجبار امضا نکند. من اکنون به شما ثابت میکنم که مجلس شورای ملی که این قرارداد را تصویب کرده است اهلیت نداشته و وزرایی که این قرارداد را امضا کرده اند از روی کور و اجبار نموده اند. اگر وزیری حاضر نمیشد که اطاعت امر بکند یا محبوس میشد و یا تبعید و یا در بحبس او را به قتل میرسانیدند. احکامی که از وزارت کشور برای انتخابات نمایندگان دوره نهم صادر شده بود قبل از حرکت عکس برداری شد و من بسیار زحمت کشیدم که این احکام در بین را از بین نرود و اونها را سلامت به مقصد برساند. من عده‌ای از احکام را در همون شورای امنیت قرائت کردم. پس از اون که شورای امنیت دید که مجلس نهم بر طبق این احکام تشکیل شده، پس از اینکه شورای امنیت دید که مجلس نهم به هیچ وجه من الوجوه ملاک قانونی نداشته و یک نفر از نمایندگان مجلس نهم نماینده حقیقی ملت نبوده اند، به کلی رویه خود را تغییر داد و بالاخره حق داد رای داد که تقاضای انگلیس به هیچ وجه مورد توجه واقع نشود و کار در محکمه دادگستری بین المللی که سابقا هم در اونجا مورد قبول واقع شده بود خاتمه یابد.
همزمان با سفر مصدق به آمریکا، چرچیل در انتخابات پیروز میشه. چرچیل موافق اقدام نظامی علیه ایران بود، اما ترومن رئیس جمهور آمریکا مخالف بود. انگلیس تحریم‌های سنگین‌تری رو علیه ایران به راه میندازه و دیگه اجازه نمیده هیچ شرکتی از ایران نفت بخره. لازمه به این نکته اشاره کنم که در سال 1328 درآمد ایران از نفت 45 میلیون دلار بود که 70% بودجه کشور رو تامین می‌کرد و در سال 1329 این درآمد نصف شد و در سال 1330 با تحریم‌های بیشتر انگلیس تقریباً به صفر میرسه. در آبان 1330 قرار بود انتخابات مجلس 17 برگزار بشه. در اون زمان انتخابات در چند روز برگزار می‌شده. معمولا شهر تهران اول بوده و بعد شهرستان‌های دور افتاده. مصدق بعد از انتخاب 80 نماینده که اکثریت هم از طرفداران خودش بوده انتخابات رو متوقف کنه. دلیلش هم این بوده که آقا ارتش در انتخابات دخالت کرده و میخواسته تقلب کنه و این اقدام مصدق باعث میشه که خیلی از شهرها در مجلس 17 هیچ نمایندگی نداشته باشن و در نهایت باعث ضعیف شدن مجلس میشه. یکی از نقاط ضعف کتاب همینه که همیشه مصدق و در کتاب فردی دموکراتیک معرفی میکنه، ولی مصدق یکی از اصول مشروطه رو زیر پا گذاشت و در انتخاباتی که احتمال میداد مخالفینش رأی بیارن جلوی اون انتخابات رو گرفت. طرفداران مصدق حالا استدلال میارن که در اون زمان انگلیس خیلی از این نماینده ها رو خریده بود و مصدق چاره‌ای جز این نداشت. شاید این حرف درست باشه، ولی همه دیکتاتورها بهونه‌هایی برای نادیده گرفتن رأی مردم مثل امنیت ملی، مصلحت جامعه، نداشتن قدرت تحلیل و غیره درست میکنن. در خرداد 1331 مصدق برای شرکت در دادگاه لاهه ایران رو ترک میکنه و وکالت ایران در این دادگاه و حقوقدان معروف بلژیکی هنری رولین به عهده داشته. رولین در این دادگاه مدعی میشه که دعوای نفت ایران بین ایران و یک شرکت انگلیسیه و دادگاه لاهه برای رسیدگی بین دعوی حقوقی بین کشورهاست و صلاحیت رسیدگی به شکایت رو نداره. دادگاه دفاعی ایران رو قبول میکنه و به نفع ایران حکم صادر میکنه. تو کتاب داستان این دادگاه رو مفصل توضیح داده که میتونید مطالعه کنید. بر طبق قانون اون زمان شاه فرمانده ارتش بود و در 14 تیر 1331 مصدق از شاه میخواد که فرماندهی ارتش رو به اون واگذار کنه. رضا شاه قبل از استعفاش یک وصیتی به محمد رضا شاه کرده بوده که به هیچ عنوان فرماندهی ارتش رو به کسی دیگه‌ای واگذار نکنه. محمد رضا شاه هم با خواست مصدق مخالفت میکنه و مصدق هم استعفا میده و در متن استعفاش مینویسه که من بدون داشتن اختیار برای انتخاب وزیر جنگ نمیتونم در مقام خود باقی بمانم. با توجه به اینکه اعلی حضرت اجازه انتخاب را ندادند احساس میکنم قادر به جلب اطمینان پادشاه نیستم. بنابراین استعفای خود را تقدیم میکنم تا راه را برای دولتمردی دیگری که ممکن است قادر به انجام خواسته های اعلی حضرت باشد را هموار کنم. عده‌ای از نمایندگان قوام را به عنوان نخست وزیر پیشنهاد میکنند و قوام از مجلس رأی اعتماد میگیره و قوام در 28 تیر 1331 اعلامیه‌ای منتشر میکنه که این اعلامیه به اعلامیه کشتیبان را سیاست دگر آمد معروف میشه. در این اعلامیه قوام نخست وزیر خودش رو اعلام میکنه و در قسمتی از اعلامیه میگه که به همون اندازه که از عوام فریبی در امور سیاسی بیزارم و در مسائل مذهبی نیز از ریا و سالوس منزجرم. کسانی که به بهانه مبارزه با افراطیون سرخ ارتجاع سیاه را تقویت نمودند، منظورش کاشدینا بوده، لطمه شدیدی به آزادی وارد ساخته و زحمات بانیان مشروطیت را از نیم قرن به این طرف به هدر دادند. کاشانی بعد از انتشار این اعلامیه احساس میکنه که قوام قصد دستگیری اونو داره. اعلامیه‌ای صادر میکنه و از طرفدارانش میخواد که در اعتراض به نخست وزیر قوام به خیابون بیان. افراد جبهه ملی هم از طرفداراشون میخوان که به خیابون بیان. در اون زمان حزب توده کینه عجیبی سر قائله آذربایجان از قوام داشته و اونها هم طرفدارانشون رو به خیابون میریزن.
قوام دستور سرکوب تظاهرات رو میده و ده‌ها تن کشته میشن و در نهایت قوام مجبور میشه از مقام خودش استعفا بده و شاه هم محمد مصدق رو برای بار دوم به عنوان نخست وزیر انتخاب میکنه و این بار کنترل ارتش هم به مصدق میده. لازم این نکته هم اینجا بگم که بجز حزب توده که خواستار برکناری شاه و به وجود آوردن حکومت مورد نظر خودشون بودن، نه جبهه ملی و نه مذهبیون یعنی کاشانی اینا هیچ تمایلی به برکناری محمد رضا شاه از سلطنت نداشتن. درسته با قوام مخالف بودن ولی این به معنی مخالفت با محمد رضا شاه و سلطنت نبوده. در 8 شهریور پیشنهاد جدیدی برای حل موضوع نفت ایران میشه. این پیشنهاد که به پیشنهاد چرچیل ترومن معروف میشه در ظاهر پیشنهاد بدی نبوده. هم ملی شدن نفت تو ایران به رسمیت شناخته بوده و هم تعیین غرامت انگلیس رو به دادگاه بین‌المللی واگذار کرده بوده و آمریکا هم متحد شده بوده در صورت پذیرش این قرارداد از سمت ایران 10 میلیون دلار به ایران کمک کنه. ولی مصدق این قرارداد رو قبول نمیکنه و شرط‌هایی رو به اون اضافه میکنه. اینکه تو دادگاه‌های بین‌المللی میزان خسارتی که انگلیس به ایران زدم محاسبه بشه و قبل از هر اقدام انگلیس باید 29 میلیون پوند به ایران خسارت بده که انگلیس این پیشنهاد رو رد میکنه. در 1 مرداد 1331 مصدق قانونی رو در مجلس به تصویب میرسونه که بر اساس اون قانون مجلس اختیار قانونگذاری رو در 9 زمینه به مصدق واگذار میکنه و این به این معنی بوده که مصدق هر اقدامی که میخواسته میتونسته انجام بده و اونو تبدیل به قانون کنه و هیچ کس هم حق به اعتراض به مصدق رو نداشته و این دومین اقدام مصدق بوده که باعث ضعیف شدن مجلس میشه. مصدق با همین اختیارات قانون امنیت اجتماعی رو با امضای خودش ایجاد میکنه که حقیقتا یکی از سرکوبانه ترین قوانینی است که تو ایران تا حالا نوشته شده. طبق این قانون عجیب هر گونه تلاش برای اعتراض و اعتصاب بیدرنگ منجر به بازداشت و تبعید میشد و اعتراض در ادارات و کارخانه ها به هر عنوانی جرم بود. بدتر این که نمیشد به قرار بازداشت هم اعتراض کرد و باز بدتر این که در ماده 5 این قانون اومده بود گزارش مسئولین مؤسسات و رؤسای ادارات دولتی و مراجع قضایی و همچنین مامورین انتظامی معتبر است مگر خلافش ثابت بشه. یعنی نفس گزارش یک مقام مسئول یا مامور سندی محکمه پسند شمرده میشد. این قانون معنایی جز قل و غم مخالفین نداشت و باعث بهت یاران قدیم مصدق هم شده بود. به این ترتیب قوه مجریه با قانون اختیارات هر کاری که میخواست میکرد و قانونی هم بود. مصدق با همین روش مخالفانش رو به معنای واقعی در قوطی کرده بود. بارزترین مثال این سرکوبگری ملاقات‌های اردشیر زاهدی با شاه بود که مجبور بود تو صندوق عقب ماشین قایم بشه و شبانه از دری متروک وارد محوطه کاخ شاه بشه. برگردیم به بحث خودمون. در همین زمان انگلیسی‌ها قصد داشتن کودتایی رو در ایران ترتیب بدن که دولت مصدق متوجه میشه و همه دیپلمات‌های انگلیسی رو از ایران اخراج میکنه و همین هم باعث میشه که انگلیسی‌ها نیرویی برای انجام کودتا در ایران نداشته باشن. همزمان با این مسائل در آمریکا انتخابات برگزار میشه و آیزنهاور برنده انتخابات میشه. در اون زمان در اوج جنگ سرد خیلی از سیاستمدارای آمریکایی معتقد بودن که آمریکا باید در امور کشورهای دیگه دخالت کنه و جلوی نفوذ کمونیست در این کشورها رو بگیره. آلن دالس و فاستر دالس به ترتیب وزیر امور خارجه و رئیس سازمان سیاه دولت آیزنهاور بودن. انگلیسی‌ها با این دوتا برادر وارد مذاکره میشن و اونا رو راضی میکنن که در امور ایران دخالت کنن. دقت کنید که انگلیس به تنهایی نمیتونست عملیات کودتایی رو در ایران شکل بده، ولی یه مشکل اساسی وجود داشت. خود آیزنهاور با این عملیات مخالف بود و معتقد بود که مشکل رو باید از طریق مذاکره با ایران حل کرد. دقت کنید این وسط آمریکا درسته میخواست جلوی نفوذ کمونیست در ایران رو بگیره، ولی از طرفی هم میخواست یه جای پایی برای خودش باز کنه و سهمی از نفت ایران هم داشته باشه.
در بهمن 1331 پیشنهاد مشترکی از طرف چرچیل و آیزنهاور به ایران میشه که خیلی ها معتقدن که مصدق باید این پیشنهاد رو قبول میکرد. در این پیشنهاد اومده که یک، موضوع غرامت شرکت نفت ایران و انگلیس به دیوان داوری بین المللی ارجاع داده بشه و غرامت بر اساس قوانین ملی شدن صنایع در انگلیس تعیین بشه. دو، بلافاصله بعد از توافق و تعیین غرامت دولت آمریکا مبلغی برای کمک به ایران بده که بعداً ایران معادل اون پول و یا نفت به آمریکا بده. ایران موافقت میکنه که به یکی از سازمانهای بین المللی برای مدت طولانی نفت بفروشه. و چهار، حق اداره صنعت نفت ایران به شرطی که غرامت تعیین شده از طرف ایران پرداخت بشه به ایران سپرده بشه. 5، ایران میتونه به دو روش غرامتش رو پرداخت کنه: 28% از درآمد ناخالص فروش نفت و یا تحویل نفت خام و تصفیه شده به انگلیس. 6، بجز مقادیر نفتی که مشخص شده ایران میتونه بقیه نفتش رو در بازار آزاد جهانی بفروشه. خلاصه مصدق این پیشنهاد رو رد میکنه که اکثر تاریخ‌دانان معتقدن که بزرگترین اشتباه مصدق بوده. دولت آیزنهاور به این نتیجه میرسه که مذاکره با مصدق فایده ای نداره. آلن دالس و فاستر دالس هم که از موافقای جنبش مکارتیست بودن، برای اینکه به آیزنهاور نشون بدن اوضاع تو ایران در حال به هم ریختنه، تصمیم میگیرن سرتیپ ریایی رئیس ستاد مشترک ارتش رو ترور کنن. ولی سرتیپ ریایی همیشه تعدادی محافظ داشته که این کار ترور رو خیلی سخت میکرده. آمریکایی‌ها تصمیم میگیرن به جای تیمسار ریایی تیمسار افشارتوس رئیس شهربانی رو ترور کنن. طبق نقشه‌ای در 1 اردیبهشت 1332 افشارتوس ربوده میشه و به غاری در اطراف تهران برده میشه و در نهایت به قتل میرسه. بحث‌های زیادی درباره قتل تیمسار افشارتوس هست، اما نویسنده مدعیه که این قتل هم توسط سازمان سیا برنامه‌ریزی شده. قتل افشارتوس ضربه بزرگی به مصدق وارد میکنه و مصدق یکی از یاران با وفای خودش رو از دست میده. قتل افشارتوس باعث میشه که برادران دالس آیزنهاور رو قانع کنن که ایران در آستانه فروپاشیه و اگه کاری نکنیم ایران به دست کمونیست ها میفته. یه نکته رو من یادم رفت توضیح بدم. در اون زمان در آمریکا جنبش مکارتیست به وجود اومده بود. این جنبش هدفش مبارزه با کمونیسم بود و خیلی از افراد روشنفکر اون زمان آمریکا که گرایشات کمونیستی داشتن و یا تحت نظر میگرفت یا بازداشت می‌کرد. و افراد معروفی مثل چارلی چاپلین، همینگوی تحت نظر سیا بودن و نویسنده‌های بزرگی مثل جان اشتاینبک مجبور شده بودن در اون زمان از خاک آمریکا فرار کنند. این جنبش اصلا شوخی نداشته و فقط یک هدف داشته که با کمونیسم مبارزه کنه و جلوی نفوذ کمونیست در کشورهای دیگر بگیره. همین جنبش باعث میشه که به آیزنهاور فشار بیارن که باید اقدامی در خصوص ایران بکنه. آیزنهاور موافقت میکنه که عملیاتی برای سرنگونی دولت مصدق در ایران انجام بشه. اسم این عملیات آژاکس میذارن و حدود $1,000,000 برای اون بودجه در نظر میگیرن و قرار میشه به وسیله شبکه جاسوسی انگلیس که در ایران بودن این عملیات انجام بشه. سردسته تیم جاسوسی انگلیس در ایران برادران رشیدیان بودند و قرار بوده فرماندهی عملیات را کریمت روزولت، نوه تئودور روزولت رئیس جمهور سابق آمریکا، به عهده بگیره. خیلی ممنون دوستان که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. ما در ویدیوی بعدی درباره علت سقوط دولت آقای مصدق و اختلاف مصدق و کاشانی و اینکه حوادث 28 مرداد آیا اصلا کودتا بوده یا نه صحبت میکنیم. امیدوارم با ما همراه باشید و تا ویدیوی بعدی خداحافظ. تموم شد. الو اینجا تهران. الو اینجا تهران. مردم خبر بشارتانی مصدق خائن فرار کرده. محتاج به گفتن من نیست، بلکه دنیا نیز آگاه است که از تاخیز بی سابقه و جنبش پر افتخار اخیر ایران را هیچ کس جز ملت شالوده گذاری نکرده.